سلام، بریم با هم یه روز از زندگی این تن اطفال رو ببینیم. بعد از صبحونه وسیله‌ای که نیاز داشتم رو جمع کردم، آماده شدم تا برم بیمارستان. هر روز صبح باید تو جلسه مورنینگ شرکت کنیم، بعدش هم بریم بخش تا استاد بیاد و مریضا رو یکی یکی ویزیت کنیم. اون روز چون روز پرستار بود، یه جشن کوچیکم تو بخش داشتیم. و یه عالمه هم اون روز خلاصه پرونده نوشتم. بالاخره جونمی جون ناهار. بعد ناهارم یه نسکافه زدیم تا انرژی بگیریم و بریم سر تحویل کشی که از ساعت 1:30 شروع میشه و انقدر شلوغ بود که پشت سر هم مریض میومد، ولی باید به دقت همه رو معاینه میکردیم که اگه نیاز به بستری دارن بستری شن. نزدیکای 8 شب واسه شام و یکم استراحت رفتم پاویون. وقتی هم برگشتم پایین یه مریض با تنگی نفس شدید داشتم که ریه‌هاش خیلی درگیر بود. مراقب خودتون هستین این روزا؟ نصف شب بود و همچنان مریض میدیدیم. بفرمایید چای. 2 نصف شب بود که رفتم پاویون، 3 ساعت خوابیدم، نیم ساعت درس خوندم و دوباره برگشتم فوریت. بالاخره صبح شد و کشیک و تحویل شیفت بعد دادیم و رفتیم سر جلسه مورنینگ که خودم مورنینگ شدم. نیمرو بزنید با ما. بعد از صبحونه هم رفتم بخش، ویزیت ها رو انجام دادم، خلاصه ها رو نوشتم. بعد از 30 ساعت برگشتم خونه. بای بای، ما رفتیم.